اشرار دارید ما رو میزنید. دوباره سریع با مرکز تماس گرفتم، گفتم آقا درگیر بشیم و اینا نگهبان دارن. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. به اپیزود آخر و قسمت آخر نبرد نفسگیر کرکیجان خوش اومدید. ولی قبل از اینکه این ویدیو رو ببینید، اگر هنوز قسمت‌های قبلی رو نگاه نکردید برید داخل کانال، اول اون ویدیوها رو ببینید و بعد به این قسمت آخر مراجعه بکنید. همچنین اگر تا الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین تا از محتواها و سورپرایزهای آینده ما باخبر بشین. دکمه زنگوله رو بزنید و لایک هم فراموشتون نشه. توی منطقه ما گروگانگیری شده، همه اومدن قرارگاه و منتظر تو هن. شرط اول شناساییه، تا نفهمیم با چی طرفیم نمیشه. بابا هیچی، براتون آذوقه آوردیم. به ما با منطقه آشنا بودن، من جمله من و ابی آماده رفتن شدن. باید صبر کنیم، تحت هیچ عنوانی نباید عملیات به خطر بیفته. یا اسلحه رو کردم توی حلقومش و شروع کردم بهش گفتم بی پدر و مادر حرومزاده. ابی 3-4 نفر زد، یکی دیگه از بچه‌ها و اون یکی دیگه هم تونستن 2-3 نفر دیگه شون رو شکار بکنن و تصمیم گرفتیم که درخواست آتیش بدیم. فقط یه هدف ما داشتیم، گروگانا باید سالم آزاد بشن بدون اینکه حتی یکی از دماغش خونی بیاد. 4 فروند هلیکوپتر کبرا، 1 فروند هلیکوپتر رسکیوی 214 اومد به سمت ما. همین که صدای هلیکوپترها پیچید توی هوا، آتیش اشرار کم شد. معلوم بود که ترس توی وجودشون رفته. اما وقتی که کبراها رسیدن یه اتفاق بد افتاد. اونا اولش نتونستن موقعیت ما رو درست شناسایی کنن و ما رو به جای اشرار اشتباه گرفتن. شروع کردن به تیراندازی به سمت ما. من سریع توی بیسین داد زدم، گفتم آقا دارید چی کار میکنید؟ جلوترن اشرار، دارید ما رو میزنید. خدا رو شکر اتفاقی برای بچه ها نیفتاد و من تونستم زود اعلام بکنم تا اونا مسیر آتیششون رو تغییر بدن. لحظه خیلی بدی بود. ما وسط اون سرما و یخمندون و برف داشتیم می جنگیدیم. از اون طرف نیروی خودی خودمون داشت از پشت اشتباهی ما رو نشونه می گرفت. کبراها مسلسلای خیلی قوی داشتن، هر تیرشون میتونست یه تانک رو سوراخ بکنه. نزدیک بود که یکی از ماها همونجا پرپر بشه. بعدش کبراها با اطلاعاتی که از بیسین بهشون دادم شروع کردن به زدن سنگرای اون گروهکا. اما به خاطر جاگیری اونا تو دل کوه تیرا همچین اثر چندانی نداشت، ولی تأثیر خودشو میذاشت، چون تنها مزیتی که برای ما ایجاد کرد اونجا این بود که این کبراها وقتی که این شلیک میکردن اشرار نمیتونستن جواب بدن، آتیششون توی نطفه خفه میشد. به ابی گفتم که الان وقتشه، تا اینا دارن میکوبن باید از فرصت استفاده کنیم. خلاصه من و ابی و یه نفر دیگه رفتیم جلو، همزمان با تیراندازی کبرا جوری نفوذ کردیم که اصلا این اشرار نفهمیدن ما داریم به سمتشون نفوذ میکنیم. رفتیم و بالاخره سنگر گروگان ها رو پیدا کردیم. تیراندازیشون به طرف ما قطع کردن. بله. یعنی ما این نظر خود من این بود وقتی که هلیکوپتر بیاد میدونستم، چون ما این بارها دیگه برای ما اتفاق افتاد. هم هلیکوپتر کبرا بود که دارای توپ بود و هم هلیکوپتری که نفربر بود. خب نمیتونستن بزنن چون نمیدیدن. من این خدمتتون دارم عرض کنم که دید نبوده. نقطه‌ای رو گرفته بودن
زیر قله کوه حدودی خم خورده، اصلا از بالا دید یعنی هوایی اصلا نداشت. اولش فکر کردیم که باید اونجا با چند تا از اشرار درگیر بشیم و اینا نگهبان دارن، اما خوشبختانه اونجا کسی نبود. اما یه نقطه بدتر اونجا وجود داشت. همه اون گروگان‌ها پاهاشون با زنجیر به هم بسته شده بود. وضعیتشون وحشتناک بود. دست و پاهاشون یخ زده بود. لباساشون کم بود و همشون دور آتیش جمع شده بودن و از هر صدایی میترسیدن. وقتی که ما رو دیدن و ابی رو شناختن کلی خوشحال شدن. مشکل اینجا بود که قیچی رو ما جا گذاشته بودیم. آخه اینقدر شرایط بحرانی بود دیگه، واقعا همه چیز توی ثانیه ها اتفاق افتاده بود و ما هیچ ابزاری رو برای باز کردن قفل زنجیرها نداشتیم. از طرفی هم نمیشد که صبر کنیم یا منتظر قیچی بمونیم. مجبور شدم با تیر بزنم تا زنجیر پاره بشه. زنجیر پاره شد، اما پای یکی از اون گروگانا هم زخمی شد، ولی خدا رو شکر زخمش اونقدری نبود که جلوی راه رفتنش رو بگیره. در نهایت سرعت و پنهانکاری گروگانا رو از اونجا بردیم بیرون و قبل از اینکه آتیش هلیکوپترها قطع بشه اونا رو بردیم به یه نقطه امن، جایی که از دسترس اشرار دور بود و از قبل نشونه گذاری کرده بودیم اونجا مستقرشون کردیم و بعد من سریع بهشون گفتم که از اینجا تکون نخوریدا تا وقتی که آتیش قطع بشه. مطمئن باشید که میام اینجا دنبالتون. بعد سریع برگشتم برای ادامه درگیری. میدونید امکانش نبود همون موقع گروگانا رو ببریم از کوه پایین، چون میافتادیم توی محدوده دید اشرار و ممکن بود که به سمت اونا تیراندازی بشه و اتفاقی براشون بیفته. به خاطر همینم بود که یه نقطه امن نزدیک به خودمون مستقرشون کرده بودیم. ما 3 نفری رسیدیم به موضع اولمون و سریع جایگیری کردیم و همون موقع که مستقر شدیم یه خبر بد رسید. هلیکوپترهای کبرا مهماتشون تموم شده بود و میخواستن برن برای مهمات گیری. وقتی که هلیکوپترها رفتن درگیری مستقیم دوباره شروع شد، ولی دیگه خیالم یه مقدار کمی راحت تر بود چون گروگانا رو از اونجا خارج کرده بودم و همینم باعث شد که یک کوچولو بار سنگین از روی دوشم برداشته بشه. البته هنوز خطر کامل برطرف نشده بود. عملیات تا اونجا موفقیت آمیز بود، اما هیچ چیز تموم نشده بود. درگیری ادامه داشت و درسته گروگانا دیگه توی دسترس اون اشرار نبودن، اما هنوز توی محدوده بودن و هر لحظه یعنی خطر. از همه بدتر این بود که مهماتمونم داشت تموم میشد. دوباره سریع با مرکز تماس گرفتم. گفتم آقا ما مهمات نداریم، باید برای ما مهمات بفرستیم. سریع هلیکوپتر 214 به همراه یک کبرا اومد دوباره سمت ما. قرار شد مهمات رو برای ما از اون بالا بندازن پایین، اما از بد ماجرا اون کسی که توی هلیکوپتر مسئول نشون دادن موقعیت ها بود منطقه رو درست نمیشناخت و مهمات و اینا انداختن جلوی سنگر اشرار، جایی که ما اصلا دسترسی بهش نداشتیم. بعد بیسیم زدم، گفتم که آقا اومدید مهمات رو انداختید جلوی سنگر اشرار، این به چه درد ما میخوره؟ اصلا ما اینجا گرفتاریم، گروگان زخمی داریم، باید سریع هلیکوپتر رسکیو بفرستین تا این گروگانا رو نجات بدیم. اولش خلبان مخالفت کرد، گفت آقا من بیام اونجا کجا بشینم؟ اصلا جای نشستن نداره اونجا، من چجوری میتونم اونجا فرود بیام تا این گروگانا رو سوار بکنم؟ ولی من اصرار کردم. من قبل از اینکه اون قسمت با برف پوشیده بشه یک جایی رو برای نشستن هلیکوپتر انتخاب کرده بودم. به خلبان گفتم که من خودم میرم اونجا و داخل همون قسمت روی برفا با یک وسیله اونجا یک نشانی برای شما درست میکنم تا بتونی راحت فرود بیای. بالاخره خلبان قبول کرد. 1 فروند هلیکوپتر 214 رسکیو همراه با 2 تا کبرا اومدن برای نجات گروگانها. به بچه‌ها گفتم پشتیبانی کنید تا من برم سمت گروگانا و بعدش با تمام سرعت و با حرکات زیگزاگ رفتم سمتشون. وقتی که رسیدم توی همون سرما و توی همون برف با شال و یه تیکه لباس یک علامت هاش یا
اچ بزرگ درست کردم تا هلیکوپتر بتونه محل رو ببینه. هلیکوپترها اومدن و بعد از صحبت و راهنمایی من تونست بشینه. همزمان هلیکوپترهای کبرا شروع کردن به زدن سنگرها. گروگانها نجات پیدا کردن. من خیالم راحت شد، ولی خب نمیتونستم نیروهامو رها بکنم. درست ابی اونجا بود، اما من نمیتونستم اونا رو تنها بذارم. باید برمیگشتم. از هلیکوپتر یه مقداری مهمات گرفتم و برگشتم پیش بچه‌ها. بعد از رفتن هلیکوپترها درگیری تا حدود 4 بعد از ظهر ادامه داشت. اونا شلیک میکردن و ما جواب میدادیم. اونا تلفات داشتن، اما به یاری خدا ما هیچ تلفاتی نداده بودیم. به همون لحظات درگیری 2 تا از اشرار با اسب اومدن از بالا بیان پایین به سمت ما و به صورت مستقیم به ما حمله بکنن. از شانس بدشون ابی و یکی از بچه‌ها همونجا قبل از اینکه برسن به ما به درک واصلشون کردن و یکی از اسبا از ترس فرار کرد، اما اون یکی اومد پایین‌تر از ما یه جا کنار صخره وایساد. شرایط داشت سخت‌تر و سخت‌تر میشد. مهماتمون ته کشیده بود. از طرفی هم خستگی و سرما، اون 12 روز جهنمی بدنم رو دیگه داشت نابود میکرد. بدنم دیگه اختیار خودش رو نداشت. به ابی گفتم من فقط 4 تا گوله دیگه دارم. ابی هم به من گفت آره برای منم 3 تا گوله بیشتر نمونده. بهش گفتم ببین ابی، تا جایی که تونستیم اینا رو زمینگیر کردیم، گروگانا رو هم نجات دادیم. الان دیگه وقتشه که جون نیروها رو نجات بدیم و از اینجا فرار کنیم. ولی شما برید، چون من دیگه واقعا نمیتونم تکون بخورم. شما برید، من میمونم، شما رو پوشش میدم. ابی قبول نکرد. گفت این چه حرفیه میزنی؟ من کی تو رو تا الان ول کردم که دفعه دومم باشه؟ با هم اومدیم، با هم برمیگردیم. همون لحظه ابی یه فکر عالی به سرش زد. گفتش که ببین اون اسبی رو میبینی که اون پایین وایساده؟ تو با اون اسبه شروع کن به فرار کردن، برو سمت پایین. ما خودمون پیاده از همون راهی که اومدیم برمیگردیم. من یه لحظه فکر کردم، دیدم که واقعا فکر خوبی کرده. خداییش خیلی عالی بود. منم واقعا دیگه نایی نداشتم برای راه رفتن. به خاطر همین قبول کردم. سوار اسب شدم و با سرعت از سرازیری رفتم پایین. اون اسب اینقدر با سرعت میرفت پایین که مسیری که ما توی 9 ساعت اومده بودیم بالا، اون اسب در عرض 45 دقیقه خودش رو رسون پایین. اما وقتی که دیگه رسیدم پایین دیگه هیچ کاری نمیتونستم بکنم. فکر میکردم که مردم. تقریبا میشه گفت که داخل کما بودم. بچه‌ها تا منو گرفتن از روی اسب آوردنم پایین. تا شرایط منو دیدن یکیشون سریع یه چایی داغ آورد و شروع کرد ریختن توی گلوی من. یه ذره شروع کردن گرم کردن من، بردنم منو کنار آتیش و کم کم شروع کرد بدن من به زنده شدن. وقتی یه مقداری بهتر شدم و بیدار شدم، دیدم که خدا رو شکر بچه ها هم از بالا رسیدن پایین. خیلی خوشحال شدم. گفتم که خدا رو شکر هیچ اتفاقی براشون نیفتاده. اما واقعا اونا هم داشتن از سرما میمردن. همشون توی حالت اغما بودن. رو کردم به ابی و گفتم ابی تو از من خیلی تجربت بیشتره. تو واقعا از من خیلی کار درست تری. ببین این بچه ها واقعا دارن به حالت خیلی دردناکی دارن از سرما میرسن. به نظرت الان باید چی کار کنیم برای اینا؟ چی بیشتر میچسبه؟ چی میتونه اینا رو زنده بکنه؟ ابی گفت والا من نمیدونم، من که مشکلی ندارم. گفتش که برو بابا، تو هم همین الان داری یخ میزنی، اینقدر ادا در نیار. برگشت گفت نه بابا ادای چی، من مشکلی ندارم. گفتم باشه تو خوبی، ولی این بچه ها و من به یه چیزی احتیاج داریم. باید بریم یک حموم آب داغ تا دوباره بدنمون زنده بشه. ابی گفتش که اتفاقا توی روستای ما خزینه آب گرم زنونمون خیلی عالیه، بریم اونجا تا بتونیم این بچه ها رو زنده بکنیم. منم گفتم خب دیگه معطل چی هستی؟ بریم پایین تا این بچه ها راحت بتونن اونجا یه دلی از عزا در بیارن و بدنشون خستگی در کنه. وقتی که رفتیم اونجا توی اون خزینه،
اهالی روستا خزینه را برای ما آماده کردن، دونه دونه اومدن اونجا و به خاطر اینکه بخوان یه تشکری هم از ما کرده باشن، اون بچه ها، من، ابی، همه رو اونجا یه مشتمال اساسی دادن. اما میخوام بهتون بگم که این داستان و این روایت هنوز تموم نشده، هنوز ادامه داره، چون یه تعدادی از اشرار اون بالا هنوز موندن. فردای اون روز با تمام خستگی که تو بدنم داشتم دوباره رفتم لباس پوشیدم. خب این بار دیگه گروگانا رو نجات داده بودیم و دیگه نیازی به مخفی کاری نبود. این بار کاملا مجهز و با تمام نیروها رفتیم بالا برای پاکسازی. اما وقتی که رسیدیم بالا دیگه اثری از اون اشرار نبود. همه جنازه هایی که اونجا کشته شده بودن رو دونه دونه جمع آوری کردیم و رفتیم ببینیم که اونجا چه خبره، چه تجهیزاتی اونجا هست. یک تجهیزات بسیار مدرنی ما اون بالا پیدا کردیم که واقعا معلوم بود که اینا یه گروه معمولی نیستن. من بهتون گفته بودم که شم پلیسین بهم گفته بود که اینا دنبال گروگانگیری و پول باج‌خواهی تنها نیستن. بله، درست فکر میکردم. اینا یه شبکه خیلی بزرگ بودن، شبکه‌ای که نه تنها توی چناران بلکه توی چندین منطقه دیگه توی همون راستا اقدام به همین کار کرده بودن و همه این گروهکا از طریق همین بیسیمای فوق‌العاده پیشرفته با هم در ارتباط بودن. و نیتشون چی بود؟ نیتشون انتقال و فروش مواد مخدر به صورت بسیار سنگین داخل خاک ایران بود. اون مواد مخدر به صورت توناژ وارد ایران شده بود. حالا چجوری از مرز اینا عبور کرده بودن من دیگه پاپیچش نشدم. اما متاسفانه اون رئیس لعنتیشون، یعنی اون کسی که به املک معروف بود، فرار کرده بود از دست ما و ما نتونسته بودیم اون رو بکشیم. و جالبم اینجاست که اون توی درگیری اصلا حضور نداشته و روز قبل از درگیری از اون منطقه خارج میشه برای اینکه بره با چند تا از مشتریای جدیدش صحبت بکنه و اصلا داخل اون نیروها حضور نداشته. اما نگران نباشید، همون املک توی یه پاسگاه دیگه نزدیک یه جای دیگه توسط همکارای ما شکار شد و تونستیم اون رو هم بگیریم، ولی هنوز باز هم چیزی تموم نشده بود. این نیروها و این اشراری که ما دستگیر میکردیم همشون به ما یک چیز رو میگفتن که همکارای ما و اون رفیقای ما انتقام بچه های ما رو میگیرن و اینم بود، چون همه اون کسانی که از اونجا فرار کرده بودن، نه تنها از منطقه ما، از منطقه های دیگه هم که فرار میکردن، هر کیو که تو راه میخواستن به نوعی بهش تجاوز بکنن، به حریمش یا مالی یا ازش بگیرن، بهشون میگفتن که ما توی کرکیجان شکست خوردیم ولی مطمئن باشید که انتقاممون رو ازتون میگیریم. ما به خاطر همین به همه بچه ها دستور دادیم که تا اطلاع ثانوی و تا ریشه‌کن شدن کامل تمام این اشرار توی خونه ها مسلح باشن و اگر خدایی نکرده اتفاقی براشون افتاد بتونن از خودشون دفاع بکنن. منم که خب بالاخره فرمانده بودم و سلاح هم داشتم و داخل خونه سلاحایی رو در اختیار خانواده خودم گذاشته بودم که در صورت اینکه من نبودم بتونن از خودشون دفاع بکنن. بعد از این ضرباتی که خورده بودن اعلام کرده بودن که باز ما این داستان رو حتما تلافی میکنیم. تهدیده بعد از این ضرباتی که خورده بودن اعلام کرده بودن که باز ما این داستان رو حتما تلافی میکنیم. در اینی که در این فرار بودن تهدید کرده بودن، مثلا با یه سری آدم ها برخورد، با چوکونا برخورد کرده بودن، گوسفند دوزیده بودن، مثلا تو مسیر گوسفند گرفته بودن، مثلا ازشون پولاشون رو گرفته بودن. اینا مثلا تهدید کرده بودن که ما حتما باز این موضوع رو باز انجام میدیم، باز پیگیر این داستان هستیم و به جای هر گشتی که دادیم باز ما حتما میکشیم. اما حالا موقعشه که این قهرمان وطن و این پهلوان واقعی رو من به شما معرفی بکنم.
سرگرد بازنشسته ژاندارمری و نیروی انتظامی ایران، جناب سرگرد احمد نوروزی. ایشون متولد 1336 میامه استان خراسانه. ما توی ویدیو چند بار تصاویر و ویدیوی گرفته شده از ایشون رو برای شما پخش کردیم. این پهلوون انقدر دلاوری داره، انقدر عملیات‌های مختلف و داستان‌های جذابی داره که باور کنید حتی اینا رو نمیتونی شما توی فیلم‌های هالیوودی هم پیدا بکنید. با این تفاوت که این مواردی که ایشون میگه تمامشون واقعی هستن. ما همین نبرد کرکیجان رو هم راستی آزمایی کردیم و متوجه شدیم که کلمه به کلمه و تمام اتفاقهایی که ایشون برای ما تعریف کردن کاملا درسته. از عملیات نجات گروگان‌ها، فرار از موقعیت‌های سخت، میدونید حتی خودش یک بار گروگان گرفته شده و از کشور خارجش کردن و رفته اونجا دوباره از طریق یه سری نیروی دیگه نجات پیدا کرده و برگشته. اصلا این آدم یک آدمیه که اصلا نمیتونید شما توی کلمه توصیفش بکنید. اینقدر که دلاوری کرده، اینقدری که برای این میهن زحمت کشیده و مبارزه کرده، از عملیات‌ها و نفوذهایی که داخل جنگ ایران و عراق داشته تا بعد از اون. تقدیم تشکری از مردم منطقه چناران، علل خصوص مردم اون روستای امرودک که فقط میتونم اینجا در این فرصت کوتاه یک تقدیم تشکری بکنم از این رسانه‌های زحمتکش و پاک وطن پرست. شناسایی با لباس مبدل، جاسوسی تو خاک دشمن. ایشون واقعا یه نظامی واقعیه، یه کوهنورد حرفه‌ای، یه چریک واقعی، اما فقط نظامی نیست. ایشون ورزشکارم هست. حتی الان که 70 سال سن دارن ایشون هنوزم ورزش میکنن، هنوزم کوهنوردی میکنن و رئیس یکی از زورخونه‌های مهم شهر مشهد هستن. آدمی که هم حرفش هم عملش با هم یکیه، یه پهلوان واقعی. ما افتخار داشتیم با ایشون مصاحبه کنیم و امیدوارم که شما هم از این روایت لذت برده باشید. حتما برای ما کامنت بذارید، بهمون بگید که دوست دارید ویدیوهای بیشتری رو از جناب سرگرد و این قهرمان وطن بشنوید یا نه. مطمئناً داستانهای خیلی جذابی دارن ایشون و من همینجا هم به شما بگم، همینجا دارم به شما قول میدم، من در حال حاضر خودم شخصاً 2 تا کتاب رو دارم از این قهرمانهای وطن می نویسم، ولی کتاب نبرد کرکیجان و کتاب ایشون رو هم دست گرفتیم و شروع کردیم به نوشتن و کاراش رو داریم انجام میدیم و حتماً توی روزهای آینده و شاید ماهای آینده این کتاب رو به شما معرفی میکنم بنده. و نکته دیگه‌ای که میخوام به شما بگم اینه که شاید الان خیلی از شماها این سوال رو بپرسید، خب چرا ایشون بعد از این همه رشادت، بعد از این همه عملیات مهم، بعد از این همه کارهایی که در حق میهن انجام داده درجهش هنوز سرگرده؟ و این خودش یک داستان بسیار جذابی داره که بعداً من برای شما تعریف میکنم و این رو باید شما به من بگین که آیا دوست دارید بیشتر در مورد عملیات‌های جذاب ایشون بدونید یا نه. خب بالاخره این ویدیوی جذاب هم به اتمام رسید و امیدوارم که ما تونسته باشیم نظر شما رو جلب کرده باشیم. این رو هم بهتون بگم که جناب سرگرد رو یکی از مخاطبای عزیز ما به ما معرفی کردن و ما تونستیم این ویدیوی جذاب رو در اختیار شما بذاریم. خب نگاه کنید، اتفاقی نیفتاد، به ما معرفی کردن این قهرمان وطن رو و ما هم رفتیم انجام وظیفه کردیم. پس اگر کسی رو میشناسید که ما واقعا میتونیم از رشادت‌های ایشون ویدیو بسازیم و در اختیار شما بذاریم، کوتاهی نکنید و به ما معرفی بکنید و بذارید که مردم قهرمان‌های خودشون رو بشناسن. اینجا زاغ مدیاست و من هم مخلص شما، خاک پای شما جلال هستم.